احمد مسعود قالوا انا لله و انا علیه راجعون. خبری که همین اکنون به دسترس ما قرار گرفت. به نام خداوند بخشاینده مهربان به سرویس اطلاعاتی ما خوش آمدین. هارون میرسعیدی در صفحه رسمی فیسبوک خود می نویسد: درد دل و گلایه فرزند شهید گمنام. سال قبل همین ساعت همراه پدر شهیدم صحبت کردم و گفتند که پلان عملیات از بالایتان. گفت وقتی که دکو بالا شدیم کمر شهادت را بسته کردیم و انشالله که شهادت نصیب من شود و پس از فردایش بعد از چند ساعت جنگ جام شهادت را نوشید. پدرم اهل ریا نبود و دنیای مجازی نبود و به همین منظور یادی هم از او نشد. بله برادر، در جبهه مقاومت باید پارتی و قرابت خاص با خاندان ما باید داشت. در غیر این صورت گمنام دفن می شویم. زندگی نامه شهید عبدالعزیز وفا. دگروال عبدالعزیز وفا فرزند رضا بخش پنشیری در سال 1354 در ولسوالی نخرین ولایت بغلان دیده به جهان گشود. تحصیلات ابتدایی خویش را در ولایت پنشیر به اتمام رسانید. فرمانده وفا در هنگام تجاوز قشون سرخ شوروی به گروه مجاهدین تحت رهبری قهرمان ملی شهید احمد شاه مسعود پیوست. موصوف در جهت پیروزی مجاهدین از هیچ گونه سعی و تلاش دریغ نورزید و در این را زحمات زیادی را متقبل شد. پس از به قدرت رسیدن طالبان او به حیث یکی از فرماندهان قهرمان ملی شهید احمد شاه مسعود در نقاط های مختلف کشور بغلان، قندوز، تخار، پروان، کاپیسا و سایر مناطق کشور در دفاع از وطن علیه گروه طالبان دوشا دوش همسنگران خود ایفای وظیفه نمود. وی در سال 1375 به صفت سرباز در ولایت بادغیس اجرای وظیفه نمود. فرمانده وفا در دوران جمهوریت غرض فراگیری دروس نظامی به چندین کشورها انگلستان، هند و لندن از طریق بورسیه های نظامی معرفی شد. بعد از ادمام دروس نظامی موصوف در سمت های گوناگون سرباز بریدمن، تورن جگرن، دگرمن و دگروال، فرمانده کندک مرکزی تعلیمی قول اردی 205 اتل، فرمانده کندک ولسوالی 5 و کندهار و در ولایات هلمند، فرا، هرات، غور، اروزگان و کابل شجاعانه و با اراده فولادین از تمامیت ارضی و نوامیس ملی در برابر دشمنان قسم خورده این سرزمین دفاع نموده است و در این مدت از خود کارنامه های درخشانی را به جا مانده که در میان همرزمانش از شهرت خاصی برخوردار بوده و مبارزات و پایمردیش زبان زده عام خاص بود. فرمانده وفا در واپسین روزهای سقوط جمهوریت من حیث قماندان کندک ولسوالی پنجوایی ولایت قندهار مصروف اجرای وظیفه بود و تا آخرین لحظات دست از مقاومت در مقابل طالبان برنداشت. پس از سقوط جمهوریت فرمانده وفا بنابر دعوت امرالله خان صالح با کمال میل و استقبال از دعوت او به تاریخ 26 اسد 14 سعد خورشیدی از کابل راهی پنجشیر شد. با بزرگان جبهه مقاومت ملی دیدار و گفتگو نمود. بعد از گذشت چند مدت جلسه تحت رهبری احمد مسعود و سایر اعضای جبهه مقاومت ملی دایر گردید که در جلسه یاد شده فرمانده وفا را به صفت عامر جبهات و ولسوالی های نخرین، جلگه و برکه ولایت بغلان تعیین کردید. فرمانده وفا پنجشیر را به مقصد اندرآبها ترک کرد و مدت کوتاهی را با جنرال غنی فرمانده جبهات اندرآبها در آنجا سپری نمود و سپس راه زادگاهش قریه پنجشیری ها ولسوالی نخرین ولایت بغلان گردید. موصوف پس از رسیدن به زادگاهش با مردم چهار حوزه نخرین ها و سایر نقاط مختلف ولسوالی های سیگانه نخرین دیدار نمود و مردم را برای مقابله با گروه طالبان تشویق و ترغیب نموده که یک جمعی از مردم آزاده دیار نخرین جلگه و برکه با وی پیوستن و فعالیت های مسلحانه چریکی را بر ضد دشمنان آغاز نمودند. با فرا رسیدن فصل سرمای زمستان و با نمود اعاشه و اباطه تجهیزات نظامی و غیره در کوههای سر به فلک و پر از برف شب و روز را با یک عالم مشکلات و سختی ها پشت سر گذاشت. چندین بار با بالای دشمن حمله چریکی را اندازی نمود. در عملیات شبانه چریکی معرخ 21 خود 14 خورشیدی که در تصدی ولسوالی نخرین بر مواضح طالبان داشت که در نتیجه 6 تن از طالبان کشته و زخمی شدند. فرمانده وفا به تاریخ اول حمله سال 1401 خورشیدی دوباره وارد اندرآبها شد. تا یک عملیات چریکی مشترک با فرمانده مامور گل نورزاد
بر مواضح طالبان در اندراف ها داشتن تلفات سنگینی بر دشمن وارد نمودند. با برگشت دوباره به نهرین به تاریخ 16 همه حملات 1401 خورشیدی در صفحات مختلف نهرین، پرچم جبهه مقاومت ملی را به احتزاز در آورد. به تاریخ 1 جوزای 1401 خورشیدی ساعت 11 شب فرمانده وفات چند استقامت بالای پادگاه طالبان در صفحات بندر تناسفورد ولسوالی نهرین عملیات چریکی را اندازی نمود که تای آن 11 تن از طالبان کشته گردیدن و دو دانه موتر نوع هایلکس و سرایچه دشمن تخریب شده بود. فرمانده وفا به تاریخ 20 جوزای 1401 سرانجام در دره پنشیری های ولسوالی نهرین در نتیجه یک حمله تهاجمی دشمن و همکاری جاسوس های داخلی از چندین استقامت برای قرارگاهشان را اندازی نموده بودند. موصوف بعد از مقاومت و جنگ رو در رو با طالبان که بیشتر از 30 طالب کشته و زخمی گرده بود، فرمانده وفا هم کشته شد. این اولین شهید ما هم نیست و آخرین شهید ما هم نخواهد بود. آزادی به خود دارد، بهای آن با خون به دست می آید. از توجهتان جهان سپاس. تا درود دیگر، بدرود. منتظر نظریات و پیشنهادات سالم شما خواهیم بود. اوقات خوش داشته باشین. تا درود دیگر، بدرود.